خب بریم سراغ بحث بعدیمون، بازتاب در دو بعد. وقتی که تیغه تختی رو بر سطح آب تشت موج، قبلا راجع به تشت موج صحبت کردیم که برای بررسی ویژگی های موج هستش، به نوسان درآوریم امواج تخت بر سطح آب تشکیل میشه. اگر بر سر راه این امواج مانع‌هایی قرار دهیم، این امواج پس از برخورد با این مانع‌ها باز میتابند. به چنین بازتابی بازتاب در دو بعد میگن. پس یکی از مثال‌های بازتاب در دو بعد، بازتاب امواج روی سطح آب هستش. برای بررسی رفتار موج در برخورد با یک مانع از دو الگو استفاده میکنیم. دقت داشته باشید، اینا اون امواج اولیه هستن. اون امواجی هستن که اینجا این تیغه تخت داره چیکار میکنه؟ به وجود میاره. خب حالا اینها میان به این مانع تخت برخورد میکنن و جهت حرکتشون عوض میشه. یادتون باشه توی بازتاب فقط و فقط جهت حرکت عوض میشه. بسامد، طول موج و تندی تغییر نمیکنه. فقط چی عوض میشه؟ فقط جهت حرکت عوض میشه. خب ما به این نمودار میگیم نمودار جبهه موج. خب حالا دقت داشته باشین، اگر یک سری پرتوها رو به این شکل رسم کنیم که عمود باشن بر این جبهه های موج، یه سری پرتو رو داریم رسم میکنیم که عمود باشن بر این جبهه های موج، میگیم نمودار پرتوی رو داریم میکشیم. این نمودار جبهه موج بود. جبهه های موج اومدن به این مانع تخت برخورد کردن و به این شکل بازتاب پیدا کردن. ولی اینجا پرتوهای ما عمود هستن بر این جبهه های موج. این پرتوها میان به این نقطه برخورد میکنن که در آینده نزدیک خواهیم دید که بهش میگیم نقطه تابش. به اینجا برخورد میکنن و به این شکل برمیگردن. این پرتو تابیده پرتو تابشه، این پرتو بازتابیده پرتو بازتابش هستش. پس ببین ما برای بررسی بازتاب در دو بعد دو تا شکل داریم. یکی چی؟ یکی نمودار جبهه موج، یکی نمودار پرتوی. این پرتوها چی بودن؟ خطهایی بودن، فلزهایی بودن که عمود بر، اینو خوب دقت کن، عمود بر جبهه های موج ما اونها رو چیکار کردیم؟ رسم کردیم. پس یادت باشه، یه بار دیگه تاکید میکنم، توی بحث بازتاب موج فقط و فقط جهت حرکت عوض میشه، سایر چیزها ثابت میمونه. قسمت بعدی رو ببینیم.